آیا تا به حال برای شما پیش آمده که نیمه های شب از خواب بیدار شوید و بی دلیل دلتان بگیرد؟ همان لحظه‌ای که همه خوابند و شما تنها هستید با یک عالم فکر توی سرتان، همان لحظه‌ای که احساس می کنید انگار کسی شما را فراموش کرده است. چند وقت پیش یکی از دوستانم به من پیام داد، نوشته بود 40 سالم است، 2 بچه دارم، خانه دارم، ماشین دارم، شغلم هم خوب است، اما چرا اینقدر غمگینم؟ چرا ته دلم خالی است؟ نکند خدا از من راضی نیست؟ نکند من آدم بدی هستم که اینطور عذاب میکشم؟ این سوال را خیلی از ما از خودمان پرسیده ایم. وقتی غم به سراغمان می آید، اولین چیزی که به ذهنمان خطور می کند این است: حتما گناهی کردم، حتما خدا می خواهد مرا تنبیه کند، حتما من آدم خوبی نیستم که اینقدر رنج می کشم. اما 800 سال پیش مردی در اندلس زندگی می کرد که اسمش محی الدین ابن عربی بود. او که به شیخ اکبر معروف است حرف دیگری برای گفتن داشت، حرفی که می تواند رابطه شما را با غمتان برای همیشه عوض کند. ابن عربی معتقد بود که غم نه تنها نشانه قهر خدا نیست، بلکه نشانه آشتی او با شماست. او می گفت خدا بندگان خاص خودش را با غم تربیت می کند، همانها را که بیشتر دوست دارد بیشتر در آتش غم می سوزاند تا طلایش کنند. در این ویدیو قرار است 7 دلیلی که ابن عربی برای حکمت غم و افسردگی بندگان برگزیده بیان کرده با هم مرور کنیم. اما نه مثل یک درس خشک و رسمی، میخواهم با هم ببینیم چرا بعضی از ما که حتی نماز هم میخوانیم و آدم خوبی هستیم باز هم غمگینیم. و یک قول به شما میدهم، قولی که اگر سرتان شلوغ است و میخواهید ویدیو را ببندید شاید دلتان را نگه دارد. در انتهای این ویدیو یک تمرین ساده اما عمیق از ابن عربی به شما یاد میدهم. تمرینی که اگر امشب قبل از خواب انجامش دهید دیگر از غمتان فرار نمی کنید، بلکه با آن آشتی می کنید، چون می فهمید این غم پیک خداست که از راه رسیده است. پس با من همراه باشید تا دلیل اول را با هم بشنویم. دلیلی که ابن عربی می گوید خدا با غم روح ما را از ناخالصی ها پاک می کند، درست مثل آتشی که طلا را خالص می کند. بیایید یک لحظه چشمهایتان را ببندید و یک زرگر را تصور کنید. مردی که تکه طلای خام را روی آتش می گیرد، طلا را آنقدر در شعله های داغ می چرخاند تا هر چه ناخالصی دارد جدا شود، تف کند، خاکستر شود و فقط آن چیز با ارزش باقی بماند. زرگر اگر طلا را دوست نداشته باشد این کار را نمی کند. طلای بی ارزش را که کسی این همه اذیت نمی کند. ابن عربی در کتاب فتوحات مکیه می نویسد مصیبت برای دوستان خدا مژده است. مژده این که تو آنقدر ارزش داری که خدا بخواهد با دست خودش ناخالصی هایت را بسوزاند. ما معمولا فکر می کنیم اگر آدم خوبی باشیم خدا باید به ما راحتی بدهد، خانه خوب، ماشین خوب، سلامتی کامل، درآمد عالی. اما ابن عربی این نگاه را کودکانه می داند. او می گوید خدا با کسانی که دوستشان دارد مثل یک پدر مهربان رفتار نمی کند، مثل یک زرگر حرفی رفتار می کند. پدر ممکن است بگذارد بچه هر کاری دلش خواست بکند، اما زرگر نمی گذارد طلا هر طور می خواهد باشد. او می سوزاند تا طلا شود که چیزی که لایقش است. دلیل اول از نگاه ابن عربی این است: غم و افسردگی آتش زرگری خداوند هستند برای پالایش روح شما.
همانطور که طلا بدون آتش خالص نمی شود، روح انسان هم بدون رنج به اصل خود نمی رسد. شاید بپرسید چرا ما باید خالص شویم، مگر چه چیزی در ما ناخالصی دارد؟ ابن عربی جواب می دهد نفس انسان پر از خودخواهی، پر از غرور، پر از تعلقات است. ما خدا را دوست داریم، اما تا دلمان به چیزی خوش باشد یادمان می رود او را صدا بزنیم. وقتی خوشحالیم، سرخوش هستیم، از خدا غافلیم، اما وقتی غمگین می شویم دستمان از همه جا کوتاه می شود و ناخودآگاه می گوییم خدایا. یک مثال ساده بزنم. تا به حال شده یک روز پرمشغله داشته باشید، آنقدر کار و تفریح و مهمانی که حتی وقت نکرده باشید یک دقیقه را با خودتان خلوت کنید. اما شب که می خواهید بخوابید، ناگهان همه چیز ساکت می شود و دلتنگی سراغتان می آید. ابن عربی می گوید آن دلتنگی صدای خداست که می گوید بالاخره یاد من افتادی؟ بسیاری از ما از این دلتنگی فرار می کنیم. سریع گوشی را بر می داریم، سریال می بینیم، موزیک گوش می دهیم، به دوستانمان زنگ می زنیم، هر کاری می کنیم که آن حس نیاید. اما ابن عربی می گوید این بزرگترین اشتباه زندگی ماست. تو داری از آتش زرگری فرار می کنی، داری از لحظه خالص شدنت فرار می کنی. حالا برسیم به دلیل دوم. ابن عربی دلیل دیگری هم دارد برای غم بندگان برگزیده. او میگوید خدا با غم دست ما را از غیر خود کوتاه می کند تا ما بفهمیم تنها پناهگاه واقعی فقط خودش است. تا وقتی همه چیز داریم یادمان می رود پناهنده شویم، اما وقتی غم می آید ناگهان می فهمیم این دنیا جای ماندن نیست. تا به حال شده سوار هواپیما باشید و هواپیما دچار تلاطم شود. آن لحظه که دل همه می ریزد و دستها را به صندلی می گیرند، شما چه می کنید؟ بیشتر مردم بی اختیار شروع می کنند به دعا خواندن. همان مردمی که شاید سالهاست یاد خدا نبودند، در آن ثانیه فقط او را صدا می زنند. ابن عربی می گوید غم و افسردگی همان تلاطم هواپیمای زندگی هستند. وقتی همه چیز آرام است و باد هواپیما را نرم می برد، ما یادمان می رود چه کسی خلبان است. فکر می کنیم خودمان داریم پرواز می کنیم، اما وقتی هوا متلاطم می شود ناگهان می فهمیم دست ما نیست، دست خداست. دلیل دوم از نگاه ابن عربی این است خدا به برگزیدگان خود غم می دهد تا دستشان از همه جا کوتاه شود، تا بفهمند غیر از او پناهی نیست، تا آن خود بزرگبینی و غروری که در دلشان لانه کرده بشکند و متواضع شوند. شاید برای شما هم پیش آمده باشد که در اوج ناامیدی وقتی همه درها به رویتان بسته شد ناگهان دستی از غیب کمکتان کرده باشد. ابن عربی میگوید آن دست نتیجه همان غم بوده. غم درهای غیر خدا را میبندد تا تو چاره‌ای نداشته باشی جز اینکه به او پناه ببری، و وقتی به او پناه ببری خودش میآید سراغت. مثالی بزنم. یک کودک را در نظر بگیرید که در پارک مشغول بازی است. او آنقدر سرگرم اسباب بازی‌هایش می شود که مادرش را فراموش می کند. اما ناگهان بند کفشش باز می شود و زمین می خورد. زانویش زخمی می شود. اولین کاری که می کند چیست؟ با گریه به سمت مادر می رود. مادر نه تنها او را دعوا نمی کند که زمین خورده، بلکه بغلش می کند و زخمش را درمان می کند. ما هم همان کودکیم، مشغول بازی دنیاییم. خانه، ماشین، شغل، رابطه، تفریح، آنقدر سرگرم می شویم که خدا را فراموش می کنیم.
بعد خدا یک تلنگر میزند، یک غم، یک دلتنگی، یک شکست، زمین میخوریم، زانویمان زخمی میشود و ما بی اختیار با گریه به سمت او باز میگردیم. ابن عربی در جای دیگر میگوید بلا برای اولیای خدا مثل دهنه است برای اسب، اگر افسار نباشد اسب هر جا دلش بخواهد میرود. ممکن است به پرتگاه برود، دهنه اسب را کنترل میکند تا راه را گم نکند. غم هم دهنه روح ماست، جلو ما را میگیرد که به هر طرف نرویم، نمیگذارد در مسیرهای خطرناک زندگی بیفتیم. شاید خیلی از شکست هایی که خوردیم، خیلی از غم هایی که کشیدیم دست نامرئی خدا بوده که ما را از یک پرتگاه بزرگ نجات داده است. حالا شاید بپرسید دلیل سوم چیست؟ ابن عربی به نکته ظریف دیگری اشاره می کند. او می گوید غم ما را به بلوغ می رساند، همانطور که میوه بدون تابش آفتاب هرگز نمی رسد. روح انسان هم بدون رنج به کمال نمی رسد. این را در دلیل سوم با هم بررسی می کنیم. به یک درخت انار در باغ نگاه کنید. میوه های سبز و کوچکش را که می بینید می دانید هنوز نرسیده است. اگر در همین لحظه یکی از آنها را بچینید و بخورید، دهانتان را تلخ و گس می کند. اما همین میوه اگر چند هفته دیگر روی درخت بماند و زیر آفتاب کم کم شیرین می شود. آفتاب داغ که می تابد، میوه آرام آرام رنگ عوض می کند، سرخ می شود، شیرین می شود، آماده چیدن می شود. ابن عربی در دلیل سوم می گوید غم و افسردگی آفتابی خدا روی روح انسان می تاباند تا او برسد. انسان بدون رنج هرگز به بلوغ نمی رسد. همان انسان ناپخته و کودک صفت باقی می ماند. کسی که همیشه همه چیز را به راحتی به دست آورده هرگز قدر نمی داند، هرگز عمیق نمی شود، هرگز به حکمتهای پنهان زندگی دست پیدا نمی کند. شما حتما متوجه شدی که آدمهای عمیق معمولاً آدمهای رنج دیده هستند. کسانی که طعم تلخ شکست را چشیدند، عزیزی از دست دادند، شبهای بیخوابی کشیدند، اینها نرم نرم پخته شدند. کلامشان وزن دارد، نگاهشان به زندگی متفاوت است. ابن عربی میگوید اینها همان میوه های رسیده باغ خدایند که آفتاب غم رویشان تابیده است. اما دلیل چهارم از نظر شیخ اکبر زیباترین دلیل است. او میگوید غم تو را به کاروان اولیای خدا پیوند میزند. همه آنهایی که دوستشان داری و برایشان احترام قائلی، همه آنها رنج کشیدند، از پیامبران گرفته تا اولیا و عارفان. پیامبر اسلام را ببینید، عزیزترین مردم نزد او ابوطالب و خدیجه هر دو را در یک سال از دست داد. فرزندانش یکی یکی از دنیا رفتند. در جنگ احد صورتش شکست و دندانش شکست. مردم او را سنگ زدند و از شهرش بیرون کردند، اما هیچ کدام از اینها نه تنها از مقامش نکاست بلکه او را به اوج رساند. ابن عربی میگوید وقتی تو غمگین میشوی داری با این کاروان همراه میشوی، داری در مسیری قدم میگذاری که همه خوبان تاریخ در آن قدم زدند. تو داری شبیه آنها میشوی، نه شبیه آنها در لباس و شکل که شبیه آنها در عمق روح. یک لحظه فکر کنید، حضرت ایوب را میشناسید، پیامبری که سالها در بیماری و فقر و تنهایی زندگی کرد اما هرگز از خدا ناامید نشد. قرآن میگوید چه بنده خوبی که بسیار به سوی خدا باز میگشت. ابن عربی میگوید مقام اواب یعنی بسیار بازگردنده به سوی خداوند، فقط با رنج به دست می آید.
حضرت یوسف را بیاد آورید. برادرانش او را به چاه انداختند. سالها در زندان ماند، اما در نهایت به مقامی رسید که عزیز مصر شد. ابن عربی میگوید آن چاه و آن زندان دانشگاهی بود که یوسف را ساخت. پس اگر غمگینی بدان تنها نیستی، بدان داری با کاروان و اولیا همراه میشوی، بدان داری شبیه کسانی میشوی که خدا دوستشان داشته. اما دلیل پنجم را باید بگویم. ابن عربی به نکته‌ای اشاره می کند که شاید تا حالا به آن فکر نکردید. او میگوید غم ظرف وجود تو را بزرگ می کند، مثل ظرفی که هرچه بیشتر در آتش بماند گنجایشش بیشتر می شود. خدا می خواهد به تو نور بدهد، اما ظرف کوچک تو گنجایش آن نور را ندارد. پس اول با غم ظرف تو را بزرگ می کند تا بعد بتواند نور بیشتری در تو بریزد. این را در دلیل پنجم با هم خواهیم دید. غم ظرف تو را بزرگ می کند. خدا می خواهد به تو نور بدهد، می خواهد معرفت بدهد، می خواهد حکمت بدهد، اما ظرف کوچک روح تو گنجایش این همه نور را ندارد. از همین الان بخواهد تمام آنچه را که برایت در نظر گرفته یک جا به تو بدهد. ظرفت ترک می خورد، می شکند، تاب نمی آوری، پچه می کند. اول با غم، با رنج، با افسردگی ظرف تو را بزرگ می کند، مثل کوزه‌گری که کوزه را روی چرخ می گرداند و با دستانش آن را ورز می دهد تا شکل بگیرد. آن ورز دادن ها سخت است، اما لازم است. اگر کوزه آن فشارها را تحمل نکند هرگز شکل نمی گیرد. ابن عربی در کتاب فتوحات مکیه می نویسد قلب حرم خداست و در حرم خدا جز بهترین بندگان جایی نمی گیرد. تو باید آنقدر وسیع شوی، آنقدر بزرگ شوی، آنقدر پخته شوی که لایق شوی خدا در قلبت ساکن شود و این وسعت جز با غم به دست نمی آید. دلیل ششم را هم اضافه کنم. ابن عربی میگوید قبل از عطای بزرگ ابتلای بزرگ می آید. این یک قانون است. هیچ پیامبری را نمی بینید که به مقام نبوت رسیده باشد مگر اینکه قلبش سالها رنج کشیده باشد. هیچ ولی را سراغ ندارید که به مقام ولایت رسیده باشند مگر اینکه روزگار سختی را پشت سر گذاشته باشد. موسی کلیم الله را در نظر بگیرید. سالها در تبعید بود، چوپانی کرد، غریب بود، تنها بود. بعد از آن همه سال خدا به او گفت تو را برای خودم ساختم. ابن عربی میگوید آن سالهای تبعید و چوپانی دوران ساختن بود. خدا داشت موسی را برای خودش می ساخت. اما دلیل هفتم، این یکی را خوب گوش کنید. ابن عربی معتقد است غم دنیا یادآور بهشت گم شده ماست. ما در این دنیا غریبیم، خانه اصلی ما جای دیگری است. این دلتنگی ها و غم هایی که گاهی سراغ ما می آید در حقیقت نوستالژی بهشت است. وقتی کودک از مادرش جدا می شود گریه می کند، نمی داند چرا گریه می کند، فقط دلش گرفته. ما هم وقتی از بهشت جدا شدیم و به این دنیا آمدیم یک حفره عمیق در دلمان ایجاد شد، یک جای خالی که هیچ چیز دنیا نمی تواند آن را پر کند. پول پر نمی کند، شهرت پر نمی کند، لذت پر نمی کند، هیچ کس جز خدا نمی تواند آن را پر کند. ابن عربی میگوید آن غم عمیقی که گاهی سراغت می آید و نمی دانی از کجاست همان صدای بهشت است که تو را صدا می زند، همان یادآوری وطن اصلی است. اگر اهل دل باشی این غم را نه تنها فرار نمی کنی که بغل می کنی، چون می دانی پیکی از جانب محبوب رسیده است.
حالا با هم 7 دلیل را مرور کردیم. اما این همه ماجرا نیست. ابن عربی فقط به این دلیل نظری اکتفا نکرده است. او یک تمرین عملی هم به ما یاد داده است، تمرینی که اگر انجامش دهیم رابطه ما با غم برای همیشه تغییر می کند. همان تمرینی که در ابتدای ویدیو به شما قول دادم. تمرینی که اگر امشب قبل از خواب انجامش دهید رابطه شما با غمتان برای همیشه تغییر می کند. حالا وقت آن رسیده که به آن قول وفا کنیم. ابن عربی در یکی از رساله های خود به نام کتاب تجلیات ماجرایی را تعریف می کند. او می گوید روزی در حال طواف کعبه بودم که دیدم جوانی کنار دیوار کعبه ایستاده و گریه می کند. به او نزدیک شدم و پرسیدم چرا گریه می کنی؟ جوان گفت چون غمگینم. ابن عربی پرسید از چه رو غمگینی؟ جوان جواب داد از دوری دوست. ابن عربی به آن جوان گفت آیا می‌خواهی رازی به تو بیاموزم که هر وقت غم به سراغت آمد آن را نه دشمن که دوست خود بدانی؟ جوان گفت بگو ای شیخ. و ابن عربی این تمرین را برای او آموخت. تمرین این بود: هر شب قبل از خواب 5 دقیقه با غمت خلوت کن، نه با گوشی، نه با تلویزیون، نه با هیچ چیز. تنها باش و غمت را در آغوش بگیر. به آن بگو تو از طرف محبوب من آمده ای، تو پیک اویی. تو را به چشم دشمن نمی بینم، تو را به چشم هدیه می بینم. خوش آمدی. شاید تعجب کنید، مگر می شود به غم گفت خوش آمدی؟ مگر می شود با افسردگی دوست شد؟ ابن عربی می گوید بله. وقتی بدانی این غم از کجا آمده و برای چه آمده دیگر از آن فرار نمی کنی. دیگر قرص آرام بخش نمی خوری تا خوابت ببرد. دیگر مهمانی نمی روی تا حواست پرت شود. دیگر سریال نمی بینی تا فکر نکنی. می نشینی و با غمت حرف می زنی. این تمرین را امشب انجام بده. فقط 5 دقیقه بنشین و به غمت خوش آمد بگو. بگو می دانم تو از راه دور آمدی. می دانم تو پیغام برای من آوردی. می دانم خدا تو را فرستاده تا چیزی به من بیاموزی. بعد سکوت کن. بگذار غمت با تو حرف بزند. بگذار به تو بگوید برای چه آمده است. 40 روز این کار را تکرار کن. ابن عربی می گوید بعد از 40 روز دیگر غم برایت غم نیست. می شود همدم، می شود دوست، می شود پلی به سوی خداوند. حالا برسیم به جمع‌بندی این ویدیو. با هم 7 دلیل را مرور کردیم که چرا خدا بندگان برگزیده خود را با افسردگی تربیت می کند. دیدیم که غم از نگاه ابن عربی نه نشانه قهر که نشانه آشتی است، نه نشانه دوری که نشانه نزدیکی است، نه نشانه خشم که نشانه عشق است. اما یک نکته مهم را هرگز فراموش نکنید. ابن عربی میگوید بروید دنبال غم، نمیگوید خودتان را افسرده کنید. او میگوید اگر غم آمد بفهمید کیست و چرا آمده. میگوید از غم فرار نکنید، میگوید با غم بجنگید، میگوید غم را تحمل کنید و از آن عبور کنید. اما در این مسیر بدانید دستی پنهان شما را هدایت می کند. اگر این ویدیو برایتان مفید بود، اگر یک نکته از آن در دلتان نشست، خوشحال می شوم که همراه کانال بمانید. در ویدیوهای بعدی بیشتر از نگاه ابن عربی به زندگی، عشق، مرگ و خدا خواهیم گفت. از مقام فنا از نگاه او خواهیم گفت. از وحدت وجود خواهیم گفت. از انسان کامل خواهیم گفت. اما تا آن زمان این تمرین را فراموش نکنید. امشب قبل از خواب 5 دقیقه با غمتان خلوت کنید. به او بگویید
میدانم تو از طرف محبوب من آمدی. خوش آمدی. خدا یار و نگهدار همه شما.